یکی از اتفاقات تلخی که در دوره مسئولیت شما اتفاق افتاد که هواپیمای ایرباس ایرانی رو در واقع زدن. اوایل امریکایی‌ها مدعی شدن که این یک جور تداخل بین یک هواپیمای نظامی و یک هواپیمای مسافربری بوده. واقعیت چی بود در نظر شما؟ یه حمله انجام شده بود به اون نفتکشایی که تو منطقه بندرعباس بودن. در نتیجه ما یه تعدادی F-14 گسترش داده بودیم به بندرعباس که با این حمله ها مقابله کنن. اون روز یه درگیری پایین بود با سپاه. کشتی امریکایی با سپاه درگیری داشت. F-14 برای اینکه منطقه بره پرواز کنه تو منطقه، بالاخره کسی با هواپیما اینا نیاد سراغ بقیه، میاد تو باند به اصطلاح میگن لاین اپ میکنه که پرواز کنه، ولی به مشکل برمیخوره، میاد بیرون از باند، تو مشکلش برطرف میکنه. بلافاصله بعدش ایرانر میاد باند میگیره و پرواز میکنه. همون مسیری رو پرواز میکنه که پایینش درگیریه. چون اونا هم شنود دارن، امریکایی هم شنود دارن، اونا به اصطلاح لاین اپ F-14 رو میشنون. اون موقع یه سری صحبتایی هم شده بود که یه تعدادی از خلبانای ایرانی میخوان خودشونو بزنن به ناو امریکایی. خب همه اینا رو شما بذارین بغل هم دیگه. وینسنس هم اونجاست، ایرانر هم یه هواپیمای گنده، F-14 هم هواپیمای گنده ایه، یعنی تو رادارش تقریبا مثلا مثل همه. بالاخره پایین درگیریه، وینسنس هم اونجاست، میبینه تو یه هواپیمایی هم میاد به سمتش، حدود 13-14 هزار پا، بالاخره موشکشو میزن. Only 6.5 minutes after Rogers calls general quarters, the Vincennes is ready for combat. اینجا باز مشکل ماست. اگر همون موقع پدافند ما کنترل داشت، قطعا اجازه نمیداد، نباید اجازه میدادن ایران پرواز کنه، برای اینکه اون پایین درگیریه. ولی خب هر کس کار خودش کرده، منجر شده به فاجعه.